عشق که ما راست خدایا، زهی عشق که ما راست خدایا. چه نغز است و چه خوب است و چه زیباست خدایا. چه گرمیم در این عشق، چه خورشید چه پنهان و چه پنهان و چه پیداست خدایا. زهی شور که انگیخت عالم، زهی کار زهی بار که آنجاست خدایا. فرو ریخت شهنشاه سواران، فرو ریخت شهنشاه سواران. چه گرد است که برخاست خدایا. فتادیم بدانسان که ندانیم، چه غوغاست خدایا. بمیرید در این عشق، بمیرید در این عشق. چو مردید همه روح پذیرید، یکی تیشه بگیرید پی حفره زندان. چو زندان بشکستید همه شاه و امیرید. بیایید که گلزار دمیده است، بیایید که دلدار رسیده است. بر آن زشت بگریید که بر یار کند ناز، بر آن یار بگریید که از یار بریده است. بمیرید در این عشق، بمیرید و از این مرگ نترسید، که از خاک برآیید سماوات بگیرید. زهی عشق که ما راست خدایا. What a beautiful love that we have. One of the most famous Rumi sonnets. زهی عشق که ما راست خدایا. چه نغز است و چه خوب است و چه زیباست خدایا. بسم الله الرحمن الرحیم. Ami Dr. Mujib Puyan, I'm an academic Shikok, visiting professor فارسی باشه شهید. السلام علیکم. امیدوارم که زیاد وقت جلسه را نگیرم. من سال گذشته شعری رو درباره نظرالاسلام نوشتم. I have written a poem based on Qazi Nazrul works and his life. Now I want to recite it, inshallah. Its title is Nazrul, the symbol of freedom. نظرال نماد آزاد بود. نظرال مظهر آزادگی، مظهر شیدایی و شیدا دلدادگی. مهر میهن در ضمیر پاک او، مهر میهن در ضمیر پاک او. لاله می روید هنوز از خاک او. او به تاریکی چراغ افروخته است، گرچه خود پروانه آسا سوخته است. از کلامش شعله می ریزد هنوز، با دل و جان در میامیزد هنوز. سینه اش آتش فشان عاشقی، در دل و جانش نشان عاشقی. آتشی در سینه اش چندان شگفت، که از کران تا بی کرانها را گرفت. بلبل شوریده حال نوبهار، شاعر شیرین مقال خوبکار. مستی خیام در رگ‌های او، شعر مولانا نای مولانا نوای نای او. او به تاریکی چراغ افروخته است، گرچه خود پروانه آسا سوخته است. خانه اینک از فروغش روشن است، او که شعرش دشمن اهریمن است. بر لبش گلواژه های اتحاد، تا قیامت نام او پاینده باد. دو نوبت.